الان این ور کاملا جوش خورده، این طرف رو هم جوش بدم. جای جوش کمپرسور مشخصه که کمپرسورمون تغییرات داشته، اینجا نگاه کنید و همونطور که میبینید جوش ها تغییر، حتی آکامولاتور نگاه کنید، یعنی این کولر این کمپرسور باز شده قبلا، اینجا هم باز جوشه. در قالب یه نکته بسیار مهم بهتون بگم، امکان نداره که ما روی حالت گرمایش گاز جمع کنیم. ما باید حتی اگر توی زمستون هستیم این انقدر باید این وکیوم کار بکنه تا چی؟ تا زمانی که گیج من که دو قسمت داره، این ابتدا